سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب باشین. بازم امروز یک لباسی مجلسی میدادم و امیتی که میبینین این خودی پیرن است. پیرن ماکسی دراز است و یا مسترش است و یا یک دامن اوریب در روی پیرن است و این ساتن 2.5 متر است و این تیکه 2 متر است، مسترش هم 2 متر است. این دامن اوریب است، مثل اوریب دیگه پیرن آبی 2-3 متر بود، 2.5 متر است، نیم اوریب است. امی تو تیکه را دلا میکنم ببینین، یعنی درازی تیکه است، دلا میکنم، آوار میکنم. این نیم اوریب است، اوریب کامل نیست، نیم اوریب مثل اون پیرن آبی و اون شکل آوار میکنم. فقط این درز که داره، این قسمتی درز تیکه میاید در پیش، یعنی پیشش باز است، پشتش بسته است، پیش باز است. این قسمتی بسته در پشت میاید و از اینجا 1/4 کمر میگیرم. اول کمر 80 بود، نصفش 40، نصفش هم 20. به این شکل کمری یعنی دامنی اوریبی معمولی را به این شکل میگیرم. از اینجا به دامن میگیرم، قد دامن از اینجا به پایین میگیرم. ببینید ما به خاطر چی تو کچ خط کردیم؟ به خاطر که این دامن چیندار میکنم، پلیتی میکنم و کمر دامن باید کلان بیاید و این خط اولی را نمیگیرم. خط اولی برای دامنهای معمولی است که چین نخوره. من یک توضیح دادم. از اینجا 43 سان میگیرم، از این طرف 33 سان، یعنی قسمتی پیش 10 سان اضافه است. من از قسمتی بسته زیاد نگرفتم، یعنی کلان اگر خوب باید 1 برابر بیه. از قسمتی بسته زیاد نگرفتیم به خاطر که پشت است، پشت کوتاه نشود، دراز بیه و از این قسمتی پیش اضافه تر گرفتیم. اگر پیش کوتاه آمدم خیر است، پیش چی داره، یعنی پیرن ماکسی داره در زیرش و در اصل خوب باید برابر بیایه و این تیکم باید 3 متر می بود که 2.5 متر است. پیشش یک کمی کوتاه میایه، خوب برا نداره و پشت کوتاه نیایه، پشت باید دراز بیایه. از این خاطر من قسمت کمره یک کمی قسمتی پیش اضافه تر گرفتم، پشت کم تر. ام تو کم کم از پیش خط کرده در قسمتی پشت وصل میکنم، یعنی برابر میکنم. این پیش است، یعنی قسمتی پشت دراز شده میره، کم کم تو دراز خط کرده در پشت وصل شده. این شکل ببینید. باز ما وقت قیچی کردن سعی میکنم که اینجا خود میز است، زیاد خوب صحیح آوار نشده. شما حتما در روی زمین آوار کنید، دامن اوریب و در روی زمین قیچی کنید. ببینید این پشت است، این شکل در پشت خط میشود، پشتش دراز است، پیش کوتاه. این کمرش است، کمر داره و کمرش لای چسب دادیم. 8 سان کمرش قیچی کردیم، برش 8 سان و درازش اندازه خود کمر باشه. کمرش لای چسب کردیم و این پیشای کار است، پیش دامن است، یک باری که قاط میکنم و این رقم دیست پلیت میتونم، پلیتایش خوب برابر میکنم و باز پلیتایش ببینین به این شکل برابر میکنم. قبل سوزن میزنم،
خوب که برابر کمر شد. این تنها دا این پلیتا تنها دا قسمت امید خود دامن تنها دا قسمت پشت میایه، یعنی از دو بغل گرفته در پشت، یعنی قسمت پیش نیست. و به این شکل سوزن میزنم، اندازه نصفی کمر میکنم، یعنی کمر اگر 80 است ایره 40 جور میکنم. سوزن میزنم و چینا را مرتب میکنم. باز به این شکل که خوب مرتب شد چینا، باز میدوزم. ببینین از طرف چپ میدوزم، باز کمر طرف راسته برمیگرده. ببینین آستری کمری در روی چپ ماندیم، که کمر در طرف چپ ماندیم، میدوزم باز طرف راسته برمیگرده. به این شکل اینجا من یک کمکش پسواز کردم به خاطر که لب تیکه را یک کمی پیش قاط میگیرم، اینطوری خوب نامد بیاد دیده میشد. لبای تیکه از پیش ببینین به این شکل، این دیگه پیش قاط میگیرم داخل، به این شکل یک 4-5 سانتی داخل قاط میگیرم. این قسمت کمر زیاد مهم است، باید خوب پاک دوخته شود تا دار نیاید، مخفی بیاید دردش داخل. ببینید به این شکل که قاط کردم از اینجا میدوزم و صاف میدوزم، باز راسته میکنم. و به خاطر اما اینجا زیاد مهم بود کمر شلوار، کمر دامن به این شکل دوخته میشه. من سرعت ویدیو رو پایین ماندم و بعضی هم گفته بود که سرعت ویدیو خیلی زیاده ما یاد نمیگیریم. من به خاطر همون سرعت ویدیو رو پایین ماندم که شما یاد بگیرین و یک جای خیلی مهم است کمر شلوار، کمر دامن اینا به این شکل مخفی دوخته میشه.
از اینجا طرف راسته که برگرداندم باز به این شکل بالا درزی میرم و لفش بارکه قاط میکنم، دو نازک درز میرم از روی لبای درز 1 برابر. و اینجا خیلی مهم است دودار میه، همیشه از مام یک کمی دودار آمده، ولی خوب با نخ سوزن کوک بیندازین اگر نتانستین. و اینجا زیاد سخت است، دودار میه زیادی وقتا، اگر نتانستین قد نخ سوزن کوک بیندازین اول و بعد بدوزین. یا مثلا تو راسته که با این دامنش گرفته میشه، جالی طرف راسته دوخته میشه و از طرفی چپه برگردانده میشه. تو به طرف راسته میدوزم و از طرف چپه برمیگردانم که لبای دامن خوب یک کمی تو استوار ساد شده. ببینین دوخته شده به این شکل میایه. قسمت پشتی لباس میایه، زیرش پیرن ماکسی است. پیرن ماکسیش باز یک ویدیوی دیگه میمونم. ببینین تنها در قسمت پشتی لباس میایه به این شکل، جداست، چسبانده نیست، همینطور جدا پوشیده میشه در روی پیرن ماکسی. و امیدوارم که دامن اوریب یاد گرفته باشین. اگر خوشتان آمد لایک کنین، سابسکرایب کنین تا از ویدیو جدید ما با خبر شوین. منتظر ویدیوی بعدی ما باشین که لباس ماکسی شب و ویدیوی بعدی میمون. خدا حافظتان تا ویدیوی بعد.